این هدیه روبان پیچیده سامسونگ که امروز بالاخره بعد از 6 روز تأخیر به دست من رسید. به خاطر درخواست‌های خیلی زیاد و میلیونی که شما کاربران عزیز از من داشتین، تصمیم گرفتم از این به بعد ویدیوها رو روش صحبت بکنم. از چند ماه پیش چون به من گوگل یه ایمیلی فرستاد که میتونه برای من به صورت اتوماتیک ترجمه بکنه ویدیوها رو، به خاطر همین من به زبان پارسی صحبت میکنم و گوگل این رو به چند زبان دیگه میتونه ترجمه بکنه. البته میدونم که بیشتر کاربرای کانال من انگلیسی زبان و از کشورهای دیگه هستن، ولی خب چون راحت‌تر میتونم به زبان فارسی منظورم رو برسونم، به خاطر همین تصمیم گرفتم که فارسی صحبت بکنم و زحمت ترجمه‌ش رو گوگل بکشه. امروز بالاخره این گل سرسبد سامسونگ گالاکسی فولد 8 به دست من رسید بعد از 6 روز تأخیر. خیلی دوست داشتم زودتر این ویدیو رو آماده کنم بفرستم، ولی خب خیلی دیر به دست من رسید به خاطر مشکلات لوجستیکی و اینها. خب بدون از دست دادن وقت بریم شروع بکنیم ببینیم این چه گوشیه که انقدر سر صدا کرده. این چه گوشیه که هر کسی از یوتیوبرهای دیگه، کسانی که دستگاه ها رو بررسی میکنن، هر کی این رو دستش گرفته برای اولین بار عاشقش شده. خب همونطور که میدونیم فرم فاکتور این دستگاه کاملا متفاوته. یعنی اولین باره که ما یک گالاکسی فولدی به حالت خپل و خود کوتوله داریم. خب قبلش ببینیم توی جعبه چه چیزایی داریم. طبق معمول یه سری راهنما هست و یک کابل شارژ USB تایپ C هست و یک سیم کارت ایجکتور. ببینیم شاهکاری که هی میگن گوگل سامسونگ انجام داده چی هست؟ خب این که هیچ جایی مشخص نیست، هیچ تایی مشخص نیست. خب مسلما به خاطر اینه که تا الان این گوشی تا نشده. خب این رو روشنش بکنیم اول. شاید برای اولین بار به شارژ بخوره، مطمئن نیستم. که ولی باید مطمئن بشم. الان برمیگردم. روشن شد. خب حس جالبی داره. اولیش این که خیلی سبکتر از چیزیه که به نظر میاد. با توجه به اندازه‌اش که نگاه میکنی، خب خیلی گوشیه، یعنی که به عنوان یک گوشی در نظر بگیری گوشی بزرگیه، ولی خیلی سبکتر از اون چیزی که باید به نظر میاد. اینم رنگ سیاهش هست. رنگ بلکش رو من گرفتم به خاطر اینکه میخواستم با اون رنگ قابی که چند دقیقه دیگه آنباکسش میکنم با این خیلی با هم دیگه مچ باشن. خب ببینیم که به کجا رسید. خب این تنظیمات اولیه رو من سریع انجام میدم. نکته خیلی جالبی که اینجا داشتش برای فینگرپرینت این بود که انگشت رو نباید هی برداری و بذاری، میتونی همینجور روش بذاری و حرکت بدی و این اسکن میکنه. البته بعضی از گوشی‌های چینی جدید هم که اومدن سنسور اثر انگشتشون همین شکلیه. نمیدونم چه اصراری داره سامسونگ که من حتما سامسونگ والت رو فعال کنم. کلی طول کشید تا این منو بیاد، بعد اینجا هم اسکیپ فعلا کار نمیکنه چون داره ظاهرا یه چیزایی رو میگه.
بالاخره وارد صفحه اصلی شدیم. من چون این گوشی رو هنوز باز نکردم یعنی باز کردم زیاد نبستمش، هیچ تایی اینجا وجود نداره و خیلی برام عجیبه. من تو ویدیوهایی که دیده بودم خیلی بیشتر بود. شاید چند بار باز و بسته بشه مثلا این حالت رو پیدا کنه، ولی فعلا که خیلی جالبه. من بگم هیچ تایی نداره. خب یه خود در مورد طراحی صحبت کنیم. همونطور که گفتم اولین چیزی که به نظر میاد اینه که ارتفاعش چون کمه تو دست خیلی راحته. البته دست من بزرگه نسبت به دست‌های معمولی و این تو دست من خیلی راحت جا میشه و این حس باریکیش، یعنی نسبت به یه گوشی معمولی به خاطر 8 میلیمتر حدوداً قطرش هست، به خاطر همین خیلی با گوشی‌های دیگه فرقی نداره. یعنی با گوشی آیفون یا سامسونگ S26 اولترا احساس می‌کنی گوشی معمولی تو دستته، نه گوشی فولد. وقتی که بازش می‌کنی که دیگه واقعاً باریکه. 4 میلیمتر و خورده‌ای خیلی واقعاً. فکر کنید که باتری و تمام مادربرد و بقیه چیزهای دیگه، دوربین و اینها رو توی 4 میلیمتر اینو تونستن فضا جا بده، که البته خب چیز جدیدی هم نیست، چند ساله که تکنولوژیش رو دارن شرکت مختلف استفاده میکنن. یه نکته‌ای که حتما میدونید اینه که این گوشی اولین باره که سامسونگ توی این مدل‌های فولد از باتری سیلیکون کربن استفاده کرده و ظرفیت این باتری این گوشی زد فولد 8 4800 میلی آمپره. من وقتی بررسی ها رو خودم نگاه می‌کردم می‌دیدم که دو نوع نگاه مختلفه. بعضیا میگن باتریش ضعیفه، خیلی جالب نیست. بعضیا خیلی راضی بودن. من دیدم که برای یک شارژ حدوداً 100% 5 ساعت و نیم LCD روشن بوده و چند نفر دیگه دیدم ویدیو گذاشته بودن که 7 ساعت و یک نفر نزدیک به 10 ساعت استفاده کرده بود با یک بار شارژ. ولی چیزی که من حالا خودم حتما این رو تست میکنم و با شما در میون میذارم، یک استفاده خیلی نرمال خواهد بود. چند روز دیگه حتما تستش رو میگذارم. همینجا بگم که توی کانال سابسکرایب بکنید لطفا کانال رو، هم یه حمایتی از من میشه برای اینکه کانالم بیشتر دیده بشه و همین که بررسی‌های بعدیش رو مثلا در مورد مصرف باتری و شارژ شدنش حتما ویدیوهایی رو به زودی توی کانال میگذارم. این فقط در واقع یک آنباکسینگ و یک فرست ایمپرشن هستش برای اینکه اولین بار ببینیم در واقع تو دست گرفتنش و منوهاش به چه صورته و اینکه این LCD 5.5 اینچیه روش هم که هست و فینگرپرینت منم که کار نمیکنه، چون خاطر اینکه باز بود این انگشت رو اسکن کردم. اینطور که میبینم برای من راحته، یعنی میتونم با یک دست راحتی تمام قسمت‌های صفحه رو نفذ کنم، ولی بعضی ها میگفتن که براشون یه مقداری بزرگه برای کار کردن با یک دست، که توی تنظیمات سامسونگ این رو در نظر گرفته. شما میتونی به صورت وان هند تنظیم بکنی که با یک دست این صفحه رو کوچیک میکنه میاره به سمت راست یا به سمت چپ که بتونید با یک دست ازش استفاده بکنید. خب این گوشی در واقع امروز میگم همونطور که گفتم فقط برای این بودش که ببینیم جعبه گشایی و این دست گرفتن این گوشی چطوره، که من که حس خوبی دارم واقعیتش. ولی خب بعد از چند روز حتما یک بررسی کامل از کارکردش میگذارم، از استفاده باتری و شارژ باتری، و تو فکرم هست که حتما یک بررسی داشته باشم که خودم تا الان همچین چیزی رو ندیدم. بررسی از استفاده از برنامه‌های مختلف، برنامه‌های مختلفی که پرکاربرد هستن رو هر کدوم حدود 1 دقیقه 40 ثانیه ازش استفاده بکنم که شما وقتی میخواید گوشی رو در واقع بخرید قبلش بدونید که توی این منوها به چه صورت کار میکنه. خیلی ممنون از اینی که ویدیو رو تا آخر دیدین. از این به بعد سعی میکنم که همه ویدیوها با صدا باشه و همه تلاشم هست که کیفیت ویدیوها رو بالاتر ببرم، ادیت رو بالاتر ببرم، ولی امکاناتی که الان دارم در همین حد هست
امیدوارم که تحمل بکنید و راضی باشید از این ویدیوها. به امید دیدار، تا بعد.